حیات و فعالیت یوهان ولفگانگ دیوبرینر، خیمیک آلمانی بود که با پیشنهاد تریاده الیمنت ها شهرت یافته است. یوهان ولفگانگ در سال 1780 در آلمان به دنیا آمد. او از خانواده کم بضاعت بود و تحصیل رسمی علمی نداشت، ولی با مهنت زیاد و خودآموزی به دانشمند سطح بلند کیمیا تبدیل یافت. در سالهای 1817 1829 وی به مشاهده خاص رسید. اگر سه عنصر شبیه را به یک گروه گیریم، مثال لیتی، ناتری، کالی، ماسه اتمی میانه یکم و سیوم به ماسه اتمی دوم قریب برابر است. این را او تریاده نامید. مثال ماسه لیتی 7، ماسه کالی 39، ماسه ناتری باشد 23، یعنی 7 پلس 39 تقسیم 2 برابر 23. این اولین قدم علمی بود که راه را به سوی سیستم دوره مندلیف باز کرد. گرچند که دیوبرینر سیستم عمومی عنصرها را پیشنهاد نکرد، اما ایده های او به دیگران، خصوصاً مندلیف، تأثیر کلان گذاشت. او همچنین تجربه های مشهور لامپ های دیوبرینر را آفرید که از اولین اسباب های شیمیایی استحصال فروزانک گازی بودند. سال 1849 او در سن 69 سالگی از دنیا گذشت. بسیار خاکسار ولی خیلی تأثیرگذار بود. امروز نام دیوبرینر در تاریخ کیمیا با احترام یاد می شود، همچون نفری که قانونیت را در میان عنصرها کشف کرد پیش از آن که سیستم مندلیف وجود داشته باشد.